در این ویدیو با هم یاد میگیریم که باتلاق ضرر اصلا چی هسته و همونطور 5 تا راهکار با هم دیگه یاد میگیریم که گرفتار باتلاق ضرر در ترید نشویم. پس برو که بریم. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. امروز میخوایم که راجع به یک موضوع بسیار بسیار جالب و شیرین صحبت بکنیم به نام باتلاق ضرر در ترید، که اگر ما راجع به ضرر کردن معلومات نداشته باشیم، یعنی بلد نباشیم که چطوری از ضررهای خود جلوگیری بکنیم، میتونیم که غرق شویم و در همین باتلاق بیفتیم. که ضرر کردن در ترید یک چیز بسیار بسیار نرمال عادی هسته، مثل گوش نشدن برای یک انسان، مثل توش نشدن برای یک انسان. وقتی که شما توش نماشین چیکار میکنین؟ خب راهکار داره، مرین آب مخورین. وقتی که گوش نماشین چیکار میکنین؟ خب مرین غذا مخورین، نان مخورین که گشنگی شما را رفع بکنه. که در ترید هم ضرر کردن یک چیز عادی و جزوی از کار ما هسته. یعنی هر روز ما با ضرر سر و کار داریم. یعنی هیچ استراتژی، هیچ اوردر بلاکی، هیچ حمایت مقاومتی قرار نیست که جلوی قیمت بگیره. پس چی هسته که جلوی لیکوید شدن ما رو میگیره؟ همین مدیریت ریسک هسته، همین مدیریت ضرر کردن هسته. یعنی ما قبل از ورود در یک معامله باید که بدانیم که اگر همین اوردر بلاک ما، همین حمایت مقاومت ما، همین خط روند ما کار نکنه، ما چقدر باید که ضرر بکنیم. که یک چیز بسیار بسیار نرمالی هسته، به شرط اینکه ما راهکارایش بلد باشیم. مثال همین گوشی که الان در دستان هسته، وقتی که شارژش تمام میشه شما چیکار میکنین؟ راهکار داره، میرین در شارژ میزنین، شارژش میکنین و دوباره ازش استفاده میکنین. پس ضرر کردن هم یک چیزی اینمی رقم نرمال عادی برای تریدرها هسته، که هیچ تریدری نمیتونه ادعا بکنه که من اصلا ضرر نمیکنم یا استراتژی دارم که وین ریتش 100 هسته. همچین چیزی در بازار اصلا امکان نداره. خب بریم با همین چرخه باتلاق ضرر آشنا شویم و بعدش بریم راهکارهایش هم با هم دیگه یاد میگیریم که چطور ما از ضررهای زیادی جلوگیری بکنیم و چی راهکارهایی داره. خب ما اینجا یک جدول را آماده کردیم که در این قسمت درصد ضرر ما رو نشان میده. شما مثلا هر حسابی رو میتونید در نظر بگیرین، حساب $10,000، حساب $1,000، حساب $100,000 هیچ فرقی نمیکنه، چون که ما اینجا درصدی آمدیم همین رو بررسی کردیم. خب اینجا اگر شما 10% روی یک حساب $1,000 ضرر بکنین، برای جبران همین 10% شما باید 11% سود بکنین. و همونطور اگر 20% شما ضرر بکنین، باید که 25% سود بکنین. و همونطور اگر 30% ضرر بکنین، باید 42% سود بکنین. و همونطور این جدول هرچی با پایین بریم مثل باتلاق هسته. اگر در فیلمات دیده باشین، وقتی که یک نفر میره روی باتلاق و اونجا پایش گیر میکنه، هرچی اون نفر دست و پا بزنه بیشتر غرق میشه، میره پایینتر. این جدول هم دقیقاً مثل باتلاق هسته. هرچی ما بیشتر ضرر بکنیم غرقتر میشیم. مثال اگر روی یک اکانت ما 50% ضرر بکنیم، باید 100% سود بکنیم. مثال با یک حساب $1,000 اگر شما $500 ضرر بکنین، باید $500 سود بکنین که دوباره برگردین در همون حساب اولیه خود، در همون اکانت اولیه خود، در همون $1,000 دوباره برگردین. دوباره اگر بیشتر ضرر بکنین، 60% ضرر بکنین، باید 150% سود بکنین. اگر ضرر شما 70% شوه، باید 233% سود بکنین. اگر 80% اکانت شما از بین بره، باید که 400% سود بکنین. و در مرحله نهم اگر شما 90% سرمایه خود از دست بدین، باید 900% سود بکنین. یعنی حساب $1,000 شما شده اینجا $100. شما با $100 باید $900 سود بکنین تا اینکه حساب شما در همون لول اول، در همون حالت عادی خود برگرده. و در مرحله دهم هم که اگر 100% ضرر بکنین، دیگه شما لیکوید هستین و حساب شما بسته میشه. از همین جدول یک اسکرین شات بگیرین، ایرا در روی یک ورق چاپ بکنین و در پشت مانیتور خود همیشه داشته باشین که این جدول همیشه به شما یادآوری میکنه که روی حساب خود قمار نکنین. ببینین این جدول برای ما نشان میده که اگر تو بید یک معامله قمار بکنی و 50% اکانت خود از دست بدی، مجبور هستی که 100% سود بکنی. این جدول باعث میشه که شما دیگر روی حساب خود قمار نکنین و همیشه در قوانین مدیریت سرمایه خود، در قوانین مدیریت ریسک خود پایبند باشین. خب حال ما با باتلاق ضرر آشنا شدیم. حال راهکار چیه؟ راه العاده ما راهکار بده که چطوری در همین باتلاق نیفتیم، یعنی چطوری از این باتلاق ما جلوگیری بکنیم. خب بریم اسلاید بعدی. خب در اینجا همون جدول ما میاریم، در اینجا میگذاریم که روی از مثال بزنیم.
خب اولین راهکار ما است که میگیم تعداد معاملات خودم مشخص کنین. یعنی چی؟ یعنی من میام وقتی که $1000 پول دارم میگم که روح الله تو قراره که $1000 به چیکار بکنی؟ قطعش ترید بکنی و من میخوایم که روی از این $1000 50% ریسک میکنم. میگم تو 50% همین اکانت اجازه داری که از بین ببری، اصلا نابود کنی. ما با این مشکل ندارم، یعنی ریسک ما 50% هسته و ما به عنوان یک تریدر میام بسته به وین ریت و بسته به ریسک بریوارد خود میگم که روح الله تو وین ریت دینی هسته، ریسک بریوارد تامینی هسته، پس بیا همین 50% که قرار از بین ببری رو چیکار کو؟ تعداد معاملات خود روش مشخص بکو. یعنی درصد ریسک توی هر معامله اینجا در میاد. که مثلا من اینجا میگم که ما میخوایم 100 تا معامله بزنم که $500 از بین بره. یعنی ما اگر 100 تا معامله پشت سر هم ضرر بکنم $500 ما از بین بره. یا مثلا میگم که 20 تا معامله من میخوایم 20 تا معامله پشت سر هم اگر ضرر کردم $500 ما نابود شود. من مشکل قطعش ندارم. که ما دینی میگیم تعداد معاملات که اینجا درصد ریسک ما توی هر پوزیشن در میاد. مثال شما رو در نظر بگیرید که توی هر معامله 1% ریسک میکنین. اگر شما بخواین امی $1000 کلش رو نابود کنین چند تا معامله نیاز دارین با 1% ریسک؟ یعنی شما 100 تا معامله پشت سر هم باید ضرر بکنین که تا همین $1000 شما لیکوید شود. یعنی من هیچ شخصی را نمیشناسم که با 100 تا معامله پشت سر هم یک اکانت لیکوید کرده باشه. همه افراد با یک معامله، با 2 معامله، با 3 معامله، نهایتا با 10 تا معامله حسابای خود لیکوید میکنن. چرا؟ چون که اونا ریسک خود بالا میگیرن. کمترین کاری که ما میتونیم بکنیم این است که تعداد معاملات خود زیر 100 تا نگیریم. یعنی ما باید که بالای 100 تا تعداد معاملات خود مشخص بکنیم. فرض کنین شما یک حساب $1000 دارین، اگر 100 تا معامله پشت سر هم بزنین، از 100 تا آیا 50 تا HTP نمیشه؟ آیا همه 100 تا پشت سر هم می استاپ میخوره؟ اگر شما یک همچین کاری کنین که ما یک ضرب المثال بسیار بسیار معروف هم هست که میگه اگر یک تریدر 20 تا معامله پشت سر هم استاپ بخوره یک رکورد است، یک رکورد جهانیه که باید بره در کتاب گینس ثبت بکنه. اصلا همچین چیز امکان نداره که شما بتونین پشت سر هم 20 تا معامله استاپ بخورین. پس شما اگر به این تعداد معاملات خود زیاد بکنین ریسک شما پایین میاد. یعنی شما برای نابود کردن $1000 اگر 100 تا معامله رو در نظر بگیرین، این خیلی خیلی کار سختی است که شما با 100 تا معامله $1000 از بین ببرین. که اگر شما یک همچین کار رو موفق شوین انجام بدین، یعنی همون استراتژی خود شما برعکس کنین استفاده کنین، کلا میلیونر و میلیاردر میشین دیگه. اصلا یک وین ریت 100% برعکس دارین شما. یعنی استراتژی شما هر جای در شما گفت بخر شما سیل بزن. یعنی استراتژی شما یک معرکه است. پس همچین چیزی اصلا امکان نداره. پس برای که از لیکوید شدن جلوگیری بکنیم، اولین گامی است که ما تعداد معاملات خود مشخص و زیاد در نظر بگیریم. مثلا برای نابود کردن $1000 شما 100 معامله یا 200 معامله، یعنی 0.5% ریسک در هر معامله را شما در نظر بگیرین، اصلا امکان نداره شما حساب بتونین لیکوید بکنین. و همونطور قدم بعدی است که وین ریت استراتژی خود مشخص بکنین. وین ریت یعنی چی؟ یعنی شما اگر 100 تا معامله انجام دادین 50 تایش استاپ شود، 50 تایش TP شود، وین ریت شما 50 هست. یعنی 50-50 هستین شما. که همین را میگن که اگر شما یک دانه سکه بندازین، این وین ریتش تقریبا میگن که 50-50 هست، یعنی 50% هست. که با هر استراتژی که شما میخواین روی یک اکانت کار بکنین، باید وین ریتش برای شما مشخص باشه. که راجع به وین ریت در ویدیوهای بعدی کامل می صحبت میکنیم. که شما همه رو فکر کنین که اگر شما 100 تا معامله بزنین و همه 100 تا پشت سر هم استاپ بخوره، یعنی که وین ریت شما 0 است. اگر شما یک وین ریت 50 داشته باشین با ریسک بریوارد 1، یعنی 100 تا معامله رو شما انجام میتین، 50 تاش استاپ، 50 تاش TP، شما بازم هیچ ضرری نکردین. پس وین ریت استراتژی ما باید مشخص باشه. و چیز دیگه ای که برای ما مهم هست ریسک بریوارد هست. یعنی ما وین ریت استراتژی من مشخصه و ریسک بریوارد ما هم باید که مشخص باشه. ریسک بریوارد یعنی چی؟ یعنی من توی یک معامله اگر 1% ریسک میکنم، مثلا باید 2% سود داشته باشه برای ما. اینو میگن ریسک بریوارد 1/2. مثال حد ضرر ما توی یک معامله اگر $100 است، ما باید $200 گین داشته باشیم، $200 ریوارد داشته باشیم. که راجع به ریسک بریوارد هم در ویدیوهای آینده کامل صحبت میکنیم. قدم چهارم و مهمترین قدمی که واقعا من بهش اعتقاد دارم که اگر شما ایره رعایت بکنین، بازم کار شما برای لیکوید کردن یک حساب به شدت سخت میشه. است که تعداد معاملات در یک روز مشخص بکنین. تعداد معاملات در یک روز. یعنی شما در یک روز
اگر مثلا 3 تا استاپ پشت سر هم خوردین دیگه اون روز تعطیل بکنین، دیگه ترید نکنین. یا مثلا شما اینو در نظر بگیرین که اگر 2 تا استاپ در یک روز خوردم دیگه امروز کارم تمام است و دیگه ترید نمیکنم تا فردا را ترید ول میکنم، که ای از ضررهای زیادی جلوگیری میکنه. برای مثال فرض کنین شما توی هر معامله 1% ریسک میکنین و اگر در یک روز شما 10 تا معامله انجام بدین و او 10 تا همه‌شون استاپ شوه، شما در یک روز 10% ضرر کردین. و اگر شما به این تعداد ضرر محدود داشته باشین، مثلا 3 تا ضرر، یعنی شما یک روز خود بکشین 3 تا ضرر فقط میکنین، یعنی 3% از حساب خود میتونین که ضرر بکنین. که خیلی وقتا پیش میاد که دیدگاه شما روی بازار اشتباه هسته. مثلا شما اینجا مین یک حمایتی را مشخص میکنین و مین اونجا با الگوهای کندلی با هر چیزی، یعنی استراتژی شما در شما میگه بخر، ولی بازار قراره که از اونجا بریزه. پس شما باید که 2 تا یا 3 تا ریسک بیشتر نکنین، شاید که مثلا دیدگاه شما اشتباه باشه. و هیچ وقت روی یک زون، روی یک دیدگاه بیشتر از 2 تا 3 تا معامله انجام ندین، که این هم میتونه خیلی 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 به شما کمک بکنه. و همونطور موضوع دیگه ای که داریم، به شدت من اعتقاد دارم که خیلی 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 مهم هسته، معاملات همزمان هسته. معاملات همزمان یعنی چی؟ یعنی شما مثلا یک معامله روی طلا دارین، یک معامله روی یورو دارین، یک معامله روی پوند دارین، یک معامله مثلا روی بیت کوین دارین. اینا میشن معاملات همزمان. پس شما 4 تا معامله همزمان دارین. اگر ریسک هر معامله شما 1% باشه، یعنی شما در کل 4% فعلا حساب خود در ریسک بردین. همون لحظه ممکنه که خبر مهمی بیه، بازار نوسان شدید بکنه و همه اپوزیشن های شما استاپ بخوره. یعنی هیچ فرق نداره که شما در یک معامله بین 4% ریسک بکنین یا اینکه 4 تا معامله همزمان داشته باشین روی هر کدامش 4%، چون که ممکنه همه معاملات همزمان شما همزمان استاپ بخوره و شما 4% در یک معامله ضرر میکنین. که من خودم معاملات همزمان همیشه یک معامله در نظر میگیرم تا وقتی که یک معامله ریسک فری نشده یا اینکه به تیپی نرسیده، پس اجازه ندارین که معامله دوم باز بکنین. که این قانون هم میتونه از ضررهای سنگین روی یک حساب جلوگیری بکنه که خیلی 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 مهم هسته. من خودم تا این موضوع رو یاد گرفتم ضررهای بسیار زیادی کردم، که مثلا یک معامله روی پوند داشتم، معامله روی طلا داشتم، معامله روی یورو داشتم، معامله روی ین داشتم و بازار همون لحظه یک خبری آمده و همه معاملات من استاپ شده و من ضرر 4-5% در یک روز کردم. که این موضوع هم خیلی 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 مهم هسته که شما باید در نظر بگیرین که معاملات همزمان مساوی است با یک معامله سنگین. هیچ فرقی با این نداره که شما در یک معامله ریسک سنگین بکنین یا نه که معاملات همزمان باز بکنین. پس تا وقتی که معاملات شما یا ریسک فری یا به حد سود خود نرسیده، نروین سراغ معاملات بعدی. که انشالله تا آخر دوره را با هم یاد میگیریم که چطوری یک سیستم معاملاتی برای خود بسازیم و حساب خود چطوری مدیریت بکنیم که بتانیم یک دیدگاه بلند مدتی روی حساب خود داشته باشیم. که واقعا شما اگر بین اینمی 5 تا نکته مهم همیشه در معاملات خود رعایت بکنین، یعنی ضرر کردن به قدر سخت میشه که اصلا ما اگر بیم یک اکانت به شما بتم بگم که همین اکانت ببر لیکوید کو با اینمی قوانین، شما به هیچ عنوان قادر نخواهی بود که یک همچین کاری انجام بدین، چون که این قوانین جلوگیری میکنه از لیکوید شدن حساب، از ریسک کردن زیادی. یعنی من هیچ کسی را نمیشناسم که با 100 تا معامله آمده باشه یک حساب خود لیکوید کرده باشه. معمولا کسایی که حساب لیکوید میکنن، معمولا کسایی که ضررهای سنگین میکنن، همه‌شان در یک معامله انجام میدن. 10% سرمایه خود میبرن توی یک معامله، 20% 30% سرمایه خود من کسایی را دیدم که میبرن توی یک معامله و ضرر سنگین میکنن. که اگر شما مثلا یک همچین جدولی را داشته باشین جلوی خود و همیشه حساب خود در نظر بگیرین، مثلا هفته به هفته حساب خود به این حساب بکنین که مثلا من الان در کدوم لول از ضرر هستم. اگر ضرر کرده باشین، اگر حساب شما در ضرر هسته، میگن که آقا من 20% حساب من در ضرر هسته، پس باید 25% سود بکنم. برای 25% سود مثلا من چند درصد حاضرم که ریسک بکنم؟ نه این بگین که آره من میخوام 10% دیگه هم ریسک بکنم برای که 20% بتونم جبران بکنم، بین همه رو در یک معامله بندازین. نه، او 10% بین در 10 تا معامله، در 20 تا معامله تقسیم بکنین و یک چیز منطقی، یک کار منطقی انجام بدین.
پس اینا خیلی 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 مهم هسته که انشالله در آینده راجع به اینا خیلی خیلی مفصل‌تر صحبت میکنیم. که در این ویدیو فقط خواستم که شما با پروسه ضرر کردن و راهکارهای جلوگیری از ضرر آشنا شوین که اینا دیگه یک چیزایی هسته که ما باید یاد بگیریم. مثل همو گپی که میگه شما باید رشد بکنین، یعنی اگر شما میخواین ترید بکنین و تریدر باقی بمانین، شما باید این چیزها رو یاد بگیرین. اصلا هیچ راه گریزی نداره، یعنی هیچ امکان نداره که شما این چیزها رو ندانین و بخواین که در بازار دوام بیارین. برای یک تریدر اینا نیاز هسته، مثل نیاز غذا خوردنی که گفتم. شما روزه بگیر، نان نخور، آب نخور، چند روز زنده میمانی؟ خب فکر کو چند روز زنده میمانی؟ 2 روز، 6 روز، 7 روز، 14 روز، 20 روز، چند روز؟ برای یک تریدر هم دقیقاً اینمی هسته. یک نیازی هسته که یک تریدر باید رفت بتانه. یک نیازی هسته که یک تریدر باید بفهمه راجبش، باید اطلاعات داشته باشه. یک تریدری که ریسک در نظر نگیره و ریسک نشناسه، در بازار بیشتر از یک هفته، 14 روز، 15 روز، نهایتاً 20 روز دوام نمیاره. خب عزیزان، در این ویدیو ما با ضرر کردن در بازار آشنا شدیم که در ویدیو بعدی میایم با سود کردن در بازار آشنا میشیم و همونطور در ادامه دوره با همدیگه یاد میگیریم که چطوری همین ضررهای خود کم بکنیم، سودهای خود زیاد بکنیم. در کل ما راجع به سیستم معاملاتی حرف میزنیم که چطوری یک سیستم معاملاتی، یک پلان معاملاتی برای خود طراحی بکنیم که بتونیم آینده ترید خود کامل پیش بینی بکنیم. که مثلا من اگر 100 تا معامله انجام میتم، چقدر قراره که پول گیریم بیه، چقدر قراره که ضرر بکنم. اینا رو دیگه ما باید از اولی که یک اکانت مثلا $1000 رو میخوایم روش ترید کردن شروع بکنیم، باید بدانیم که مثلا من الان 100 تا معامله قرار انجام بدم. اگر من این 100 تا معامله رو انجام بدم، آخر چقدر پول گیریم میه یا آخرش چقدر ضرر میکنم. اینا باید که کامل مشخص باشه. اگر مشخص نباشه، شما قمارباز هستین و قمار میکنین. خب عزیزان، امیدوار هستم که ویدیو براتون کاربردی و مفید باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتین، ویدیو رو حتما لایک بکنین و برای که ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین، کانال رو سابسکرایب بکنین و همونطور برای حمایت از ما کانال ما رو به دوستانتون معرفی بکنین. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدارتون.